بود زیبا فطری آتش فروز در میان شهر چون خورشید روز. نرگس مستش چو آهو مست مست، هر که دید او را دگر از خود برست. روی ماهش آفت دلها شده، تار زلفش رشته جانها شده. زلف مشکینش چو رشته بند بند، بر سر هر تار او دلها ببند. سرو بالایش چو طوبی دلنواز، عابد و عامی ز عشقش در نیاز. همچو آهو چون خرامان می‌گذشت، بوی مشک و نافه بر جان می‌نشست. عاشقان بر گرد او پروانه سان، تا که می‌گفتند از راز نهان. روی زیبا را نهان و می‌رمید، عاشقان را خوار جان می‌خرید. عالم پرسید از او ای گلعذار، عاشق تو گشته شهری خوار و زار. سینه چاک کرد صف به صف زار و پریش، گشته دلها از غم عشق تو ریش. لیک سنگ است قلب تو ای نازنین، عاشقان را گوشه چشمی ببین. گفت آن سیمین عذار گلبدن، عاشقندی برای خویشتن. هر که می‌خواهد مرا او سر خود است، از برای لذت و عیش خود است. آن که جز من بهر او معبود نیست، غیر شهوت مقصد و مقصود نیست. آن که من را بهر من خواهد کجاست، حرف قلب یکی باشد کجاست. هر که را از بهر خود کاری بود، سینه‌اش از عشق من عاری بود. این نباشد عاشقی بازی بود، او فقط به وصل من راضی بود. در طریق عشق هر کس رام شد، خون او جام نی اندر جام شد. عاشقان مجنون بی سامانه بود، که از غم لیلی ز خود بیگانه بود. هر کجا می رفت و بر هر جا رسید، هر چه را او دید جز لیلی ندید. عاشقی یعنی ز خود بی خود شدن بودن و از خویشتن ناخود شدن. عشق را خواهد که سوزد جان، عشق باشد مقصد و ایمان. اوج گیرد از مجازی تا به قرب، گیرد از ساقی باقی جام حب. آن که باشد این چنین عاشق کجاست، زین هوا و نفس ها فارغ کجاست. تا که خود خاک قدم‌هایش شوم، هر چه گوید سر به فرمانش شوم.